تانکی پسری من نیست اینو برد. نزدیکان محکوم شدگانی که سنه 7 ایول از شهر خوجند به دوشنبه انتقال کرده شدند، در خصوص جای زیست نزدیکانشان معلومات پیدا کردن نمی توانند. در این خصوص رادیوی آزادی اطلاع می دهد. فرزند خود را با یاردم بی بی ساج رحیموا به خبرنگاران اطلاع داده است که پسرش سبحان قربانوف در کلونی شهر خوجند ادای جزا می نمود. پسرم در آنجا نیست. در کلونیا به من خبر دادند که او با یک گروه کلونی محکوم شدگان به شهر دوشنبه انتقال کرده شد، گفت مادری محکوم شده. من الکای به شهر خوجند، دوشنبه و باختر رفتم. با کارمندان زندان ها هم صحبت شدم، ولی در خصوص جای زیستی او و در چی حالت بودن پسرم معلومات پیدا کرده نتوانستم، نقل نمود بی بی ساج رحیموا. بی بی ساج رحیموا به مانند دیگر نزدیکان محکوم شدگان انتقال شده، پس از زهرالو چوی و فوتیدن 14 محکوم شدگان با کافتوکاوی پسرش شروع نمود. نمیدونم آیا زنده باشد، آیا میافته باشم. در رویخط فوتیدگان او قید نشده است. در خوجند به من گفتند که او را زنده و سالم به شهر دوشنبه انتقال نمودند. در زندان های پایتخت به من گفتند که معلومات درباره محکوم شدگانی از خوجند انتقال شده مخفی می باشد. کسی گفته نمی تواند که آیا او زنده است یا نه. رویخط محکوم شدگان وجود ندارد. نزدیکان محکوم شدگان نمی دانند کی در کدام زندان است. به ما رویخط را نشان می دادند و می گفتند که نزدیکانمون صحت و آسوده هستند. ما خاطر جمع شده به خانه هایمون بر می گشتیم، گفت مادری محکوم شده. برای چی؟ یک کس. در نزد بازداشتگاهی موقتی رقم یک هر روز نزدیکان محکوم شدگانی که سنه 7 ایول انتقال شده بودند با مقصدی در خصوص نزدیکان خیش معلومات پیدا نمودن جمع می شوند. این سری دولتی نیست. وقتی که محکوم شده را از یک مؤسسه به مؤسسه دیگر انتقال میکنند، مقامات های دخل دار باید نزدیکان محکوم شده را واقف نمایند. پس از مرگ 14 محکوم شده، نزدیکان دیگر محکوم شدگان میترسند که مصیبت مذکور دری آنها را نیز میکوبد. این ضربه وزنینی عذاب دهنده است که از نتیجه آن به خود آمدن مشکل میباشد، گفت حمایتگری حقوق آینه‌حال بابا نظرو و در همصحبت با خبرنگاران. مرا از سر پرستود کنند، گویا وایرو ورده بعد کریتی گفتم.